این سیستم خیلی دوست داشتنیه. قطعاتش خیلی خاصه. به نسبت قیمت‌های انتخاب شده کاراییه خیلی بالایی داره. درسته ادیشنه ولی قیمتش مناسبه. با اینکه ادیشنه ولی قطعات داخل رو کامل با سلیقه خودشون کاستومایز کردن. حتی با اینکه ادیشنه دیورامای بتلفیلد یا آرت فریمش رو نداره چون میخواستن قیمتش مناسب‌تر در بیاد. کیس ادیشن دوست داری بازی محبوبته ولی نمیخوای شلوغ بازی کنی. موقع سفارش دادن هر چیزی رو بخوای میتونی تغییر بدی. فقط کافیه با تیم فروش ما هماهنگ باشی. این سیستم خیلی دوست داشتنیه. اونایی که تا امروز پای بتلفیلد وایستادی کامنت‌ها رو این پایین منفجر به نمایی. اما قطعاتش خیلی خاصه. یعنی چی؟ یعنی یه جورایی میتونم بگم به نسبت قیمت‌های انتخاب شده کاراییه خیلی بالایی داره. مثلا برای پردازنده 7800 X3D انتخاب کردن، برای مادربردش B850 تاف انتخاب کردن. مادربرد خوبیه. 32 گیگرم ایکسپو 6400 داره. تو این اوضاع هم بیشتر راجع بهش صحبت نمی‌کنیم. 2 ترابایت 990 ایو پلاس. خنک کننده رو 360 الی وی 2 انتخاب کردن ولی میشد یه بادی هم بسته بشه. کنارش 5070 تی تاف دارن. نشون میده سیستم برای 2K گیمینگ بسته شده. 850 وات پاور کولر مستر دارن. ATX 3 هم ساپورت میکنه. کنار همه اینا کیس ادیشن بتلفیلد رو هم دارن و وقتی رو هم سوار بشه میشه یه همچین گل پسری که الان تماشا میکنیم. دیدید کیسو، پسندیدید، ظاهرش خوب بود. یه بار دیگه باید بگم که گارانتی پلاس 18 ماهه داره. هر سیستم ادیشنی حتی کاستومایز شده 18 ماه گارانتی پلاس رو داره. کنارش ارسال رایگان هم داره. با وجود اینکه همش کاستومایز هم بشه برای ما فرقی نمیکنه. ادیشن حسابش میکنیم همچنان هر چقدر هم که تغییر بدیم. کنار همه اینا باید بریم ازش تست گیم بگیریم. این سیستم خوراک 2K گیمینگ برای مصرف گیمینگ هم بسته شده. یه چند تا گیمی رو با هم دیگه تست میکنیم برمیگردیم سخن آخر رو بگیم راجبش. Enemy dropping into the AO. Contact back on station. Good work. Reinforcing armor. Located the rest of them. Changing mags. Reinforcing armor.
Retreat him! Hunt him down! Marco! What the? That's Sandman? MJ wasn't kidding. We gotta help him before he hurts someone. Or himself. That arm looks dangerous. Maybe he's hungry. To toss the big guy a snack. Let's send that debris right back to him. این از تست گیماش دیدید لذت بردید. آقا معرفی سیستم تا دلتون بخواد تو این پلیلیست هست. پلیلیست اینوری هم براتون یه سیستم دیگه میذارم، اونم خوراک تو کی گیمینگ بوده. سیستم بسیار دوست داشتنی، غیر ادیشن بوده. شما تو کامنت ها بهم بگید که ادیشن بازید یا ترجیح میدید کیستون ساده باشه.